تمرین اول، توی تمرین اول شما میتونستی در واقع یه حالت ترانزکشنال کار بکنید، این شکلی که شما تمامی تغییراتتون رو میدادید، بعد مثلا با یه دکمه مثل کامیت میتونستی اطلاعات رو همه رو بریزید داخل فایل. این بهش میگم عملا یه حالت ترانزکشنی کردی. اما من نمیخوام این کار رو بکنم، من میخوام که هر بار که یک امپلوی اد شد اون رو اضافه بکنم به فایل. اما خب برای بخش حذف شدن یه سری اشکالات داریم. مثلا حذف کردن شامل این میشه که از وسط یه فایل یه رشته یه من بتونم حذف کنم. به خاطر همین چون این خود پیچیده است میتونیم دوباره بگیم کل اون لیستمون رو بنویس داخل فایل. حالا واسه اینکه این اتفاق بیفته من یه نه سرویس میسازم توی لاجیکم به نام employee data source service، منبع دیتا. چرا حالا اسمش رو نمیذارم فایل؟ چون ممکنه پس فردا این کلاس تغییر بکنه بخواد اطلاعات دیتا بیس بریزه، ما که خبر نداریم. توی این دیتا سورس میتونستم بیام سینگلتون تعریفش بکنم، که چون نیازی به ساخت آبجکت های متناوب ازش ندارم، درسته؟ من اینو سینگلتون تعریف میکنم. یه متد پابلیک بیشتر نمیذارم. یادتون هست get current مثلا استاتیک، حالت لیزی هم میگم اگر نال بود بیا و نیو کن و بعد ریترنش. با این تفاصیل میرم یه سری متد می‌نویسم، مثلا پابلیک لیستی از امپلوی ها بزن، حتی اینا آخر دست بنویسم، پابلیک پرسیست دیتا ویدم باشه، تروز آی او اکسپشن. می‌بینید اگر خطای رخ بده این کلاس صلاحیت کچینگش رو نداره، چون ممکنه کلاس های مختلف اینو کال کنن، این نمیتونه سر از خود بیاد یه اقدامی انجام بده، میسپاریم دست کسی که کالش کرده تا خودش اونجا تراکتش رو بذاره، چون قطعا پرسیست کردن روی فایل ها آیا اکسپشن رو داره. پرسیست دیتا تو فایل. حالا من میتونم یه فایل بسازم به صورت یکتا، مثلا میتونم در سطح کلاس بگیرمش پابلیک فایل، چون کلاس هم سینگلتونه دیگه خودش استاتیک نیازی تعریف بکنم قطعا یه دونه بیشتر ازش ساخته نمیشه. فایل نیو فایل مثلا میذارم همیشه به اسلش گفتیم میخواد نمیخواد، اگه میخواستم که ریکورد جاری باشه نمیخواد. data.txt مثلا من همیشه میخوام اطلاعات داخل این دیتا بریزم. توی اینجا یه نه متد هلپر میگیرم، پرایوت وید پرایوت، چون کسی قرار نیست نو دسترسی داشته باشه. چک فایل اگزیست اور کریت، ببین وجود داره یا بساز. معمولا کلاس هایی که فقط داخلی استفاده میشن اصولا تو جواب آندرلاین شروع میکنن که بدونن این فقط اینره، کسی اصلا بیرون قرار نیست صداشون بزنه. میگیم که if file dot exist که هیچی، اگر not exist بیا چیکار کن file dot new create new file، که این خودش هم باز IO exception throws. اگر احیانا توی فولدر خاصی بود یادتون باشه گفتیم بعد mkdir هم داشته باشه، درسته؟ خیلی
این هم در واقع خروجی گفتیم چی برمیگردون؟ یه دونه returns true if the named file does not exist and was successfully created. اگه وجود نداشت خب برای ما مهم نیست. فالز اگه قبلا وجود داشت، فالز ریترن میکنه، اگه نداشت. پس من همیشه اول متدم چک را صدا میزنم، چک فایل اگزیست اور کرییت. پس اینجا دیگه مطمئنم که فایلم هست. برای ورودی قاعدتا باید یه لیستی از امپلوی ها بیاد دیگه، یه لیستی بده تا من پرسیستشون کنم. فایله؟ نه، اون mkdir بود، mkdir بود مثلا این شکلی dir و dirs گفتیم فرقشون چیه؟ آره اگه چند لول نبود مونتا یادتون باشه نمیتونیم روی این اجرا کنیم چون این دیرکتوری که نیست. میتونیم مثلا اگر واقعا چیزی بود بگیم که get parent، پرنتش رو بگیم تبدیل فایل کنیم به اون بگیم mkdir. بگذاریم لیستی از امپلوی ها، امپلوی لیست. اول از همه من همیشه بهتون توصیه میکنم چکینگ هایی برای پارامتراتون حتما بنویسید که برنامه‌تون سیف باشه، امن باشه. اگر امپلوی لیست نال بود چیکار بکن؟ میتونیم بگیم اگر ناله فایل رو خالی کن، چون چیزی داخلش قرار نیست بنویسه دیگه. یعنی خب حتما طرف یه فایل خالی به من داده که براش بنویسم. توی یه همچی استراتژی داشته باشیم، اما فعلا من حالا روی این زوم نمی کنم. یا is empty بود return، اصلا هیچ کاری نمیخوام بکنیم، برگر از متد بپر بیرون، درسته؟ اگر نه، اگر همه چی با خوبی و خوشی رد شد و مقدار داشت، من اینجوری مطمئنم امپلوی لیستم پره، بیایید چکار بکنم. یه دونه فایل رایتر بساز، فایل رایتر نیو، فایل رایتر. توی فایل رایتر ورودی یه دونه فایل، در واقع فایل میتونم بهش بدم که همون فایل خودمه و یه دونه اپند هم داره، ترو یا فالز. اگه ترو بنویسیم هرچی رایت بکنیم ته فایل رایت میشه و از اول فایل نیست، پس اینم گفت بد نیست بذاریم ترو باشه. اگر چیزی هم در قبلش بود بنویسه یا نه از نو، مثلا فایل قبلا توش تکست هست، من میخوام از اینجا به بعد شروع کنم مثلا. میشه؟ باشه. ببینید چون ما تر راهی نکردیم اون چیزی که تو ذهنمونه، خیلی برنامه‌نویسیمون طول میکشه. خاطر همین همیشه هر کاری میخواییم بکنیم اول تب بیس ریز تسکش بکنیم و بنویسیم که میخواییم چیکار کنیم، یا با هر روشی بلدید. اگه بلدید با یو ام ال مثلا کلاس دیاگرامشو در بیارید، سیکوینشال دیاگرامشو در بیارید، اکتیویتی دیاگرامشو. اگر نه نقاشی کنید برای خودتون یه جوری که دقیقا مسیر ذهنتون مشخص باشه که اینجا اومدید با خودتون فکر نکنید حالا اپن کنم اپن نکنم، حالا چی جوری بعدش میخوام تو جای دیگه چیکار کنم که اینجا اپن بشه یا نه. فقط این مقاله همینجوری میریم توی دل کار، میگیم که فایل رایتر دات رایت. یه دونه میتونیم بافرد براش بگیریم، خوبه؟ بافرد رایتر، بافرد فایل رایتر، فایل بافر رایت، بافرد فایل، درست نوشته بودم با رایتر چرا خودم شک میکنم. نیو بافر رایتر، فایل رایتر. حالا این بافر رایتر یادتون باشه یه دونه متدی داشت به نام، هیچ متد اضافی نداشت، نه این فقط کارش این بود که سرعت کار را بهتر میکرد، بهینه تر بود، کله بهینه تری بود چون از بافرینگ استفاده میکرد. خب چیا میخوایم رایت کنیم؟ حالا اینجا یعنی فور ایچ میذارم روی لیستم، امپلوی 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 لیست. خب بعد با خودم به یک
جمع بندی برسم که قراره با چه فرمتی من اینا رو ذخیره کنم. ببینم داخل امپلوی چی داریم، نیم و پرسونال کد. من میتونم مثلا بگم آقا کاما سپریت کار میکنم، مثلا میام اول کدو می نویسم، بعد نام رو، بعد اینتر میزنم، داش ان اسلش ان میذارم. هر جوری میتونیم این کارو بکنیم، از کاما استفاده کنیم، میتونیم از هر کاراکتر خاصی استفاده بکنیم. ممکنه توی نام شخصی کاما بیفته؟ بله. تمام. محمد حسین کاما زاره. میگن پس میگیم که string format employee string.format. میگیم آقا من یه همچی چیزی میخوام، دالر اس کاما دالر اس. میتونستم اپند کنم ولی این قشنگ تره. و چیا رو بهش میدم؟ employee.get code personal code و employee.get name. اینجا این دقیقا همون چیزی که میخوام. یعنی اینا رایت کن، به علاوه این وری بود، آره این اینتر دیگه، یه اینتر هم بزن. البته این اینتر، اینتر لینوکسیه، مثلا توی مک اگه اشتباه نکنم اسلش تی، اما خود جاوا میفهمه. بعدا که من بخوام بگم لاین بخون، بر اساس این اینتر میفهمه که این در واقع لاین خورده. خب پس این به ازای اون لیست رایت میکنه ته فایل. البته بعد اینم میگذاشتم که اگر قبلا فایلی بوده، خب نه، فایل تو هر جایی هم باشه اپند کنی تهش اینتر خورده، پس مشکل پیش نمیاد. در نهایت بعد چیکار کنم؟ کلوز کنم. چیارا؟ try finally. چیا؟ buffered writer را. حالا چون اینا را دیگه تو این بلاک نمیشناسه، بعضا بلاک بیرون تعریف میکردم، مکافات همون شروع میشه. سایی نفت شما اشکای نداره. آره اگر تازه، حالا اینجا باید چک کنید، اگه بافر رایتر نال نیست، یعنی مطمئن بشین که اینیشیال شده، حالا بیا کلوزش کن. اگر فایل رایتر نال نیست، فایل رایتر دات کلوز، فایل رایتر دات کلوز. آره درست دیگه، چون یو اکسپشن. آره دیگه، وقتی که اگر نال نبود کلوزش کن، چون ممکنه مثلا فرض کنید به اینجا رسیده، همینجا خطا داده، اصلا بافر رایتر هم ناله. خب من اینجا تازه این کارم بکنم فاینالی، تازه این نال پوینتر هم کنارش میگیره، چون دیگه نمیتونه کلوزش کنه، چون این شیانش اینا برای محکم کاریه. و این کد، کدیه که روش میشه قسم خورد، کدی که همه جا رو خود تمام جوانب تست میکنه، تمام جوانب میسنجه، مطمئن میکنه دیگه مشکل پیش نمیاد. خب حالا یه متد دیگه میخوایم که بخونه هر چیزی که داخل فایل بود رو بخونه و بریز داخل اون لیستی که میخوایم. چطوری؟ پابلیک این سری لیستی از امپلوی ها قراره برگردونه، درسته؟ فچ all employees from file. خب اطلاعات فایل و اینا رو من دارم، چه کار میکنم؟ اولا دوباره چک فایل اگزیست، اگه اصلا وجود نداره که چی هم میخواییم بخونیم؟ یعنی شاید بشه حتی قشنگتر کار کرد، بگیم که اگر اگزیست بود، اگر exist نبود return کن همینجا یه دونه collections dot empty list، یه لیست خالی هستم return کن. وقتی که نیست چی میخوایم؟ null return نمیکنم این لیست. خب در غیر این صورت یه دونه لیستی از employee ها بساز، employee list مساوی مینون
employee new array list و در نهایت هم باید این return بشه. اما این حالا چجوری قراره پر بشه؟ file reader فایل رو بهش میدم. این اسم فایلی که گذاشتم خیلی اسم کمیه واسش. بذارین تروز هم بکنم. بذارین اسمش رو عوض کنم به نام دیتا فایل. خب بهتر شد. میام اینجا میگم که یعنی بافر ریدر هم استفاده میکنم. بافر ریدر نیو بافر ریدر فایل دیتا فایل دیگه چی میخواد؟ آز میخوام فایل ریدر. بعد میگیم که بافر فور بافر ریدر دات رید لاین مخالف نال بود و شما همون لاینی که داری میخونی را چه خطایی؟ آها یه اکسپشنه آیو اکسپشن دیگه آیو اکسپشن که همون را داخل فور چرا نوشتم وایل حواستون نبود بود نبود current line لاین جاری مساوی نال اگر این را مساوی این قرار دادی و مخالف نال بود میدونی که این دوتا عملیات با هم میشه انجام داد. حالا چه کار بکن؟ current line را من باید امیدوار هستم که طبق اون اصولی که رایت کردم باشه. پس میتونم اولش بیام یه چک هایی انجام بدم. if current line مخالف نال and current line dot trim اسپیس هایی سمت چپ و راستش رو زدی dot equals یه استرینگ خالی نبود تازه میکنی دارم اطمینان حاصل میکنم. بعد میگم که بیا current line را dot split کن با چی؟ با آره کاما این خروجیش یه آرائه ای از در واقع employee data هست. بعد تازه اینجا میگم اگر employee data dot lengthش کوچکتر از دو بود آره این بعد دو تا باشه دیگه یک بود باز اگر بزرگتر از دو مساوی دو بود این قشنگ تره بیا این کار رو بکن. به من همه این جوانه ها دارم میگیرم که یه موقعی اطلاعاتم خطا نرشته باشه برنامه هم به خطا به هیچ وجه نخوره. این رید لاینه خودش میفهمه و تریمه در واقع جداشون میکنه اون لاینه رو هم برمیداره احتمالا. حالا تو نیست یه دور همه رو تریم میام میگم که خب پس با این حساب الان دو تاست. حالا بیا از این دیتا اندیس صفرمش رو بخون که من انتظار دارم چی باشه دات تریمش اگر این تازه دات مچیز چی بود برای اعداد سلش سلش دی پلاس بود یعنی چی؟ یعنی عدد بود چون من انتظار دارم امپلوی کد عدد باشه دیگه چون ممکنه یه اطلاعات غلطی توش وارد بشه. این دیتا بیس چه به درد میخوره چون همه اینا رو خودش چک میکنه. ببینید که توی اینتلیجنس براتون توضیح دادم چه جوری رگولار اکسپرشن رو چک بکنید. بکنید اینجا چک رگولار اکسپرشن. آلت و اینتر زدم. بکنید من الان اگه عدد بزنم سبز پس معلومه عددی رو قبول میکنه. یه دونه حرف توش بیاد غلطه. پس معلومه رگولار اکسپرشنی که نوشتم صحیحه. راجع به رگولار اکسپرشن ها اطلاعاتی دارید؟ یه مطالعه بکنی نمیخواد در واردش بشه ببینیم چیه. یک الگو میتونیم بسازیم و بر اساس الگو چک بکنیم متنمون رو. اگر همچین مچ بود حالا بیا long.parseLong تازه حالا من
دلم قرص شد. حالا آره زنگ نخورده اولش امپلوی پرسونال کد درسته پرسونال کدمونم اینتجره بعد مینوشتم اینتجر دات پارس دات پارس اینتجر دات پارس اینتجر پارس اینت اینا میگیم که اینتجر پارس چیز پرسونال کد قبل از اینکه این اتفاقا بیفته یه نه امپلوی من اینجا نیو میکنم حالا میتونم هم داخل این ایف این کار بکنم که مطمئنی کار لاینی وجود داره امپلوی current امپلوی یه نه امپلوی دارم پیدا میکنم دیگه صاحب یه نیو امپلوی حالا همین امپلوی ها رو میتونم اصلا همینجا مستقیم ستش کنم dot set personal code صاحب این بالاخره ما موفق شدیم یه personal code از این واکشی کنیم در قدم بعدی میتونیم بگیم مستقیما دیگه مطمئنا میتونسته اسپلیتش کنه دیگه dot set name dot set name چی بود employee data اندیسه یکم حالا که این employee تونستم پیدا بکنم داخل کجا ادش میکنم employee list و این به ازای هر سطری اجرا میشه پیدا میکنه سپرومیو میگیره یه آبجکت میسازه اد میکنه اد میکنه اد میکنه در آخر اینجا در واقع من یه دونه لیست پر دارم این چی میگه؟ میگه این همیشه غیر ناله مطمئنن تو اینجا مساوی رید لاین گرفتی پس هیچ وقت نال نمیشه برای چی چکش کردی با نال؟ اینتلیج میگه باش لاغل میتونم خالی بودنش رو چک کنم خب تمامی اتفاقی که افتاد حالا دوباره باید چیکار کنم نمیتونستم try with resource بنویسم اینجا اون روز امتحان کردم شد ببینم خب آره try with resource که اصلا جواب میده یادتونه try with resource ها گفتیم خودش کلوز میکنه این هم همینطور این هم میتونیم اینجا خب پس از همون هم نیازی نم جواب داره به بود پیدا میده خب این هم پس از این متد پر پیمونه بریم الان یه تست کوچیکی انجام بدیم یه نه متد دیگه هم میخواییم بنویسیم که یه نه امپلوی کوچیک رو اد میکنه خوبه پابلیک بوید میتونم از متد های موجود استفاده کنم پرسیست employee to bucket پس بهتر اینه بنویسم persist employee list to bucket اینجا یه دونه امپلوی تکی مال کی به محض اینکه شخص یه دونه امپلوی خواست اد بکنه تا اد کرد تو فایل هم اضافهش بکنه من اونجایی نیست که میخوام کل لیست رو اد بکنم employee و throws IO exception میام اینجا چیکار میکنم؟ میگم آقا همین اولا اینو چک بکن که اگر امپلوی مخالف ناله مساوی ناله دوباره چی؟ من مطمئنم به این همیشه مقدار پاس میدم اما ممکنه بعضی از متودا اینا درست کار نکنه میتونم الان بگم لیست میخوام بهت بدم اما بیام گولش بزنم بگم آقا collections یادتونه collections.singleton سینگلتون لیست یه نه امپلوی میدم تبدیل به لیستش میکنه با این متدم که لیست میخواست یه لیست یکی خب یه نه فوردش هم بیشتر اجرا نمیشه به جای اینکه دوباره بخوام بنویسمش بیام میتونستم برعکس کار کنم بهتر بود بیام برای تکی پرسیست فایل بنویسم البته اینجوری بهتره میدونی چرا چون من یه دور فایل رایتر را ساختم و توی اون چندین بار رایت کردم اما اونجوری مجبور شدم به ازای هر دونه هی فایل رایتر رو باز بکنم
اینجا هم برای اینکه بهینه تر کنیم کدمون را میتونیم try with resource بذاریم. اینجا خب چرا آخه نکنه این فایل رایتر مثلا نیو فایل رایتر میگه که تعریفش همینجا انجام بده. اگه قراره من اینو حواسم بهش باشه خب بذار خودم هم نیوش کنم بچه یه جد یه طرف کنیم چون که من اون بالا نیو کرده باشم. پس اصلا به پرانتز ارتباطی خب بریم الان توی employee DAO اونجایی که یه دونه create خواستیم بکنیم add employee. بعد از اینکه همه چی با موفقیت انجام شد میام چیکار میکنم employee دیتا سورس سرویس ها میگیرم کارنت اینستنسش ها میگیرم و بهش میگم persist file to employee to file کدوم ها employee را یه try catch هم خب قاعدتا دیگه با اینجا هندل کنم. بازم این به نظر من نمیتونه هندل کنه چی میخواد بگه چون ممکنه چندین کلاس این متد را کال کنم. باز اینو من میسپارم به کی به اون کسی که این را کال کرد تو سی یو آی. اینجا اگر خواستی نیو کنی اگر هر اکسپشنی رخ داد که خطایی بده دیگه بهتر نیست. خب بریم یه دونه دیباگ بذاریم ببینیم چی میشه. خب من میخوام اد کنم employee name حسن 1 2 3. خب میاد اینجا برو داخل متد برو جلو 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 اد شد برو داخل متد. خب یه دونه current instance برمیگردونه برگرد برو دوباره داخل متد چون اول get current رو کال کرد چون دو تا متد پشت سر هم بود. حالا اینجا میگیم که آیا employee ناله خیر employee الان حسن 1 2 3 کجا رفتم میرین چیه زدم کنترل ای ریسنت فایل تمام فایل اخیری که باز کرد بود چون واسم نبود بستم. میگه خب اگه نال نیست برو داخل این متد. یه لیستی اومد که یه دونه در واقع سینگلتونه تکیه. خیلی خوب چک بکن آیا فایل وجود داره یا نه. اگر وجود نداشت کریت کن موفق شد برگرد. خب یه دونه فایل رایتر بساز بافر رایتر بساز به ازای هر کدوم فرمت کن چه فرمتی شد 1 2 3 کاما مثلا شروع کن رایت کردنش و در نهایت کلاس بزنیم ببینیم چی شد. اینجا احتمالا باید یه دونه data.txt ساخته شده باشه. آره توی ریشه ساخت 1 2 3 حسن یا کن یه دونه اینترم خورده. خب الان من دوباره چند تا اد میکنم بعد دفعه دوم اون فایند آلا رو کال میکنم ببینم به جواب میرسیم یا نه. دوباره یکی دیگه اد کن این سری با نام تغییر 534 همه هم برو ادامه بده. خیلی خب اینه هاش تغییر. خب بریم سراغه اونجایی که میخوایم فایند آل بکنه. من میام یه متدی می نویسم داخل DAO که تمامی لیست دیتا ها رو لود بکنه. مثلا اسمشو می زنم public static void load all employee data if needed اگر احتیاج یعنی اگر هم وجود داشت. داخلش میام چیکار می کنم این سرویس employee لیستم رو می گیرم
employee data source سرویس ما میگم که get current dot fetch all نمیدونم چی از فایل اینا همینجا میتونم هندل کنم. اگه نتونستی بخونی هیچ کاری نکن. Do nothing. چون نتونستی بخونی لابد یه اشکالی پیش اومده. حتی یه باگ دیگه. من یه print stack trace هم میذارم که برنامه‌نویس بتونه بعداً این رو هندل کنه. ولی دیگه این از پس CUI بر نمیاد. اون میخواد چیکار کنه؟ حالا نتونست خب همیشه نمیتونه. نه پشیمون شدم. چرا؟ مثلا ممکنه پرمیژن نداشته باشه. یه نفر رید آمیش کرده باشه. بزنین لاغر یه خطایی بخونه. throws io exception. خب این چی برمیگردونه؟ آرائه ای از امپلوی ها. کافیه من این آرائه ای از امپلوی ها را امپلوی لیستم را معادل این امپلوی لیست قرار بدم. this dot امپلوی لیست مساوی اون امپلوی لیست. حالا دیس هم نداریم امپلوی دیه چون استاتیکه این بهترش. و حالا مپ هم چیکار کنم؟ کش هم امپلوی بعد بذارمش پیر فور ایچ امپلوی امپلوی لیست. تا وقتی که امپلوی لیست میتونه این کار را بکنه پوت کن امپلوی را با امپلوی که کشمونم لود بشه. ولی با این حساب یه دوری کلن روی این لیست ما مجبور شدیم. خب دارم براتون حل میکنم دیگه. میخواین موافقید که پیچیدگی نداره؟ فقط یه خورده چیز داره، یه خورده نه فقط یه خورده حجیمه کارش، یعنی کار میبره. چی؟ find چرا تو جاوا استفاده میشه؟ نه اتفاقا آخه اینه که نمک میده به برنامه. چرا؟ خب من تو پروژه ای که تعریف میکنه استفاده میشه. خب آره ولی خب بالاخره با تولزی نداریم باهاش کار کنیم. بالاخره یه پرسیست دیتایی میخوایم. حالا بزنیم ببینیم چی شد. من اینجا میام برمیگردم اینجا فکر میکنه که اگر وجود خب وجود داره، اگر وجود نداره که هیچی بر نمیاد. یه اره لیست نیو میکنم، فایل رو میخونم read line ببینیم چی شد. یک دو سه حسن، یک دو سه حسن، یک دو سه حسن، حسن به گوشه. اینجا میایم یه امپلوی نیو میکنیم split میکنیم، پس شد یک دو سه و حسن. همه اینا رو که خوندیم بعدن چک میکنیم آیا این مقدار match میشه با این. بله مچ میشه. پس اگه مچ میشه تبدیلش کن و سیو کن. یعنی آبجکت دارم که الان پرسونال کدش 123 است و نیمش هم که معادله اینه و این را برمیگردونم. کار عالی. حالا توی برنامه پس قاعدتا این الان توی کشه. اگه گفتم میخوام سرچ بکنم، اگه گفتم 123 حسن 123 حسن 123، خب تا اینجا بسه. برای حذفش به نظر من چون که خیلی پیچیده میشه حذفش، میتونین از توی همون لیستی که حذف کردید بعد اون بگید که کل این لیست موجودو یک دور دیگه مثلا ذخیره کن. منتها خب وقتی اینجا دیگه append نمیتونیم بکنیم، میتونیم یه پارامتر دیگه به همون متدمون بدیم که آیا append کنم یا نه، مثلا اینطوری. چون توی حالت حذف ما نمیخوایم همین لیست دور ته فایل append کنه دیگه، در متدمون نشون این کارو بکن. من برای اینکه این اتفاق بیفته میتونم این کارو بکنم داخل این سرویسی که نوشتم، بگم که اینجا که لیستا میگیری یه بولین هم بگیر به نام append data. آیا دیتا رو append کنم؟
و بعد اینجا این رو پاس بدم، همونی که تو ورودی اومده. اینجایی که دارم یه دونه امپلوی اد میکنم و میگم بله اپند کن، یه دونه تگی بیشتر نیست. اما توی امپلوی دی ای او که میخوام اینا واکشی بکنم، آها که ننوشتم هنوز متدشا، میتونم اونجا فالز ریترن بکنم که کلش رو پاک بکنه و ریکانسترکتش. اوکی، ولی فهمیدی چی شد؟ ساده بود، یه خورده به در واقع طول کشید نوشتن. آره دقیقا، و باید هم این کار رو بکنی. این نشونه برنامه‌نویسه حساسه. نه کنید، من سعی کردم وظایف مختلفی که داریم رو در کلاس‌های مختلف پیاده سازی بکنم. سعی کردم به هر کلاسی به نگاه یک سرویس نگاه کنم که یک سری خدمات خاصی به من ارائه میده. برای همین CUI رو گذاشتم مخصوص UI، مخصوص لایه نمایش، گرفتن اطلاعات و سپردنش به بقیه. امپلوی دی ای او رو گذاشتم واسه کشینگ و ذخیره سازی امپلوی ها. امپلوی دیتا سورس رو گذاشتم مخصوص کار با فایل. شما هیچ وقت توی دی ای او نخواهید دید که من یک فایل نیو بکنم یا با آی او اکسپشن و آی او بتونم بخوام کار بکنم. اما همه اینا رو بردم یک جا. میتونستم هم همونجا این کار رو بکنم، ولی اینجوری نگهداری کد و بعد در واقع توسعش خیلی بهتر میشه. در واقع میتونستین همه اینا رو بریزین توی فایل، ولی اینجوری خانایش میده بالا و بعدا توی در واقع جاوایی میگیم که اصلا باید این کار رو بکنم. یک جایی باید لایه های نمایش با لایه های لاجیک با لایه های مدل متفاوت باشه. دیتا اکسس آبجکت، آبجکتی که کارش دسترسی پیدا کردن به دیتا هاست. بخاطر همین در واقع ذخیره و لود و همه اینا رو اینجا می‌نویسم. سی او آی فقط با این سر کار داره، مثل کنترلر میمونه، میده به این و این هندل میکنه بهش برمیگردونه. حتی ما میتونستیم کشینگ رو ببریم توی کلاس دیگه، یعنی حتی دی ای اون هم نفهمه داره چه اتفاقی میفته. آره، ولی خب حالا دیگه همینجا نوشتیم. و بعد این مثل این لایه مدل میمونه، لایه که دقیقاً با دیتا ها سر کار داره، میدونه چجوری بخونه، میدونه چجوری بنویسه و اون پروتکل های لازم ها بلده. اینجوری کاملا لایه ها رو سعی کردیم تا حدودی جدا بکنیم.